من نامه مرحوم امامو که داد خوندم تاریخ هم نداشت ظاهرم نامه. من خیلی ناراحت شدم و اینجا اسد هادی داماد ما اونجا بود، گفت خب حالا من امام چیزی نوشتم شما رو حرف ایشون صلاح نیست چیزی بدید. من گفتم آخه چطور صلاح نیست؟ یه آدمی که 2 سال 3 سال زندان بهش دادم، حالا هست بالاخره قاضی تشخیص داده 2 سال یا 3 سال زندان بهش دادم، حالا اینو ما فوری بیاریم بگم تو سر موضعی میگه بیاریم بدن تقریه دارش کن. آخه این مطابق هیچ میزانی جوری نیست. بالاخره آسد هادی داماد ما اصرار داشت که شما چیزی نمیخواد بگی رو حرف ما، اینکه بعد نسبت دادم که ایشون سبب شده این دروغه. ایشون رفتن خونه شون رو ظهر شد، من نماز ظهر و عصر رو خوندم یه نهار مختصر رو، هر چه فکر کردم دیدم خلاصه این انقلاب رو ما هم در این سهیم بودیم و حالا به اسم انقلاب یه کارهای خلافی بشه بالاخره گناهش کردن ما هم. من بالاخره نامه نوشتم به مرحوم امام و یه رو نوشتم به شورای عالی قضایی و به اسد هادی دامادم تلفن کردم که من نامه نوشتم دادم بردن تلفن. گفت بنام نبود چیزی برسی؟ گفتم نه من وظیفه‌ام. بالاخره همون نامه‌ای که در خاطرات هست دیدید من اعتراض کردم و بعدش باز یه تا خلاصه یه روزم این همین مصطفی پور محمدی اون روز تو قسمت یادم چی بود، بالاخره داستان و آقای پور محمدی و بیگه میاد قاضی اولین و حسنگی نگیری و اینا رو من اهدا کردم. گفتم حالا الان محرمه، تا حالا برپس اهدا کرده یه احترام محرم رو حفظ کنید اولا نکوش. بعد یکی آقایون گفت ما 700 نفر الان مهیا کردیم برای اعدام، اجازه بدید یه 700 نفر رو اعدام کنیم بعد و حرفشو کنیم. یعنی چه بدارم یه محرمه نکنید آخر کشتن که واجب نیست آخر این چه حد بیدن و مخصوصا اینایی که حالا مخالف ما باشه اینا پسر من هم کشتن، اما من داره که این سبب نمیشه که ما بیاییم تجاوز میکنیم به حقوق دیگر. خلاصه من رو اندازه که ادمت اقدام کردم و حدود 2800 یا 3800 یادم رو اعدام کردم که بعدم گفتن که شما چرا مثلا رو حرف امام گفتن، این گفتن تو قائم مقام که هستی باید حرف ایشون رو تصریح کنی. من گفتم قائم مقام معناش این نیست یعنی بوده اخفش باشه که هر کار کردن، نه بالاخره من خودم عقلی دارم، روحی دارم، فکری دارم، باید نظرم بدم و اسمش درگیری نیست، این انسان نظری که داره باید بگه. چطور شد آیت الله خمینی همچین دستور رو صادر کردن؟ من نظرم بیاد که تو ذهن ایشون کردم، نه اینکه مجاهدین خلق میخواستن بیان ایران عملیات مرساب و موفق نشدن، تو ذهن ایشون کردم که اینا هم ما، یعنی همون هم که میخواستن بیان دو کشور رو بگیرند و اینا، در صورت که اینا غیر از اونا، اونا رو خب گرفتن یه عدهشون رو مجازات کردن، یه عده فرار کردن، اینایی که تو زندان بودن که اینا در رو عملیات مرساب شرکت نداشتن، ولی همچون بالاخره بودم تو ذهنشون کردم، حالا علایانم گذشت. ولی قرار بود که انقلاب اسلامی پیام رحمانی و رأفت داشته باشه، چطور شد که به اینجا رسید؟ نمیدونم. یه روزی آقای بعد از این جریان که راجع به مجاهدین گرفت شدن، منافقین به قول ایمان، بعدش اومده بودن راجع به کمونیستام یه نوشته زمان گرفته بودن که من اونو ندیدم. این آقای خامنه‌ای که رئیس جمهور بود ورود آمد خونه ما، گفت که یه نامه از امام گرفتن که این کمونیستایی که تو زندانن اعدام کن. چه سالی بود؟ بعد از اون جریان، تقریبا همون تا 2-3 ماه 3-4 ماه بعدش، تو همون سال 67 مزاحمن اون 3-4 ماه بعد از اون نامه
ایشون اومد اینجا گفت یه نانه گرفتن اینجوری آیی خیلی چیزی بدیه. من گفتم چطور اون روز که نامه از امام گرفتم که این مجاهدین خلق که حالا به حسب ظاهر میگن ما مذهبیم اعدام کنن شما هیچی نگفتی؟ حالا گفت امام نامه دیگه نوشته رئیس جمهور وقت اون نامه امام خبر نداشت اینطور که میگفت و من اعتراض کرده بودم اینو. گفت عجب، گفتم بابا جلوتر ایشون تسان و پیش نامه ایشون گردن تو زندان ها و چقدر افراد رو اعدام کردن شما چیتو اونا که مذهبی بودن حرفی نزدی. حالا راجع به کمونیست ها ناراحت شده که ایشون گفت اصلا من نمیدونست که جلوتر امام نامه نوشتن ایشون که من گفت من تو خاطر نمیدم نوشتن. واکنش آیت الله خامنه ای به اعتراض شما چی بود؟ بله؟ واکنش آقای خامنه ای خب مدد اعتراض داشت. آیت الله خمینی؟ آیت الله خمینی هیچی نمیدون. بالاخره تو خاطرات هست سه بار رد من اقدام کردم دیگه حالا بعدش لابد یه عده میگفتن رو حرف امام حرف زدن چون که شدم آخره آقای مهدوی گفته قائم مقام که بوده فلانی چرا مثلا رد گرفتن؟ گفتم معنی قائم مقامه نیست که انسان بوده اخبر بگیر خب بکن بگیره این چرا جا حالا خودش ندیم. از نظر شرعی و فقهی اعدام به این صورت و بعد دست جمعی دفن کردن و حتی جای قبر رو هم نگفتن و حتی برنامه درست نیست و از نظر خواب درست نیست. حالا شاید آقا نمیدیم نمیدارم نظر هم آخر در خیلی ما نظر اون رو گفتیم. از آقا مطلع شدید که اجساد کجا دفن کردن؟ نه مچون من اینجا قوم بودم خبر نمیشتم مطلع همون اون قاضی مطلع حفظش بود اون قاضی آمد گفتم روز پنج شنبه معلوم شد امام نامه رو نوشته روز شنبه ایشون آمد این نامه رو به ما داد نامه رو به کس نیم دادم به قضاست داده بودن که بچه قش عمل کنن این قاضی اومد اینجا از من استفسار کرد که چه کنیم و من دیگه همون اقدام کردم. ولی در این حال برای ادامه کشتارها پیام حضرت عالی مانعی شد و جلوگیری کرد از خیلی از ادامه پیدا کردن. جلوترش هم من یادم است که دادگاه عالی رو که من تشکیل دادم برای جلوگیری از ادامه ها بود. محمدی گیلانی خودش به من گفت من قاضی قضات اوین بودم و وقتی که شما دادگاه عالی رو تشکیل دادید این در حقیقت معنیش اینه پرونده‌ای که زیر دست منه بیاد اینجا شاگردای من نقض کنن و من ناراحت شدم. اما حالا میفهمم حق با شما و بعد من اومدم یه هیئت عفوی درست کردم یکیش خود محمدی قرار دادم گفت اقلا 6000 نفر از اونایی که اعدام حکم اعدام داشتن و دادگاه عالی اعدامشون جلو گرفته ما داریم آزادشون میکنیم هیچ خطری هم نداره. اما اول خب جو درست کرده بودن که اینا میخواستن کودتا کنن عمده شده است که عملیات مرساد که مجاهدین بودن و میخواستن بیان دو ایران مثلا اون سبب شده بود دست اینا ناراحت شده بودن. برخی میگن که دو سال آخر عمر آیت الله خمینی تصمیمات رو دیگران میگرفتن. یکی از آقایون که مورد اعتماده الان قوم خصص فضلات نماینده مجلس هم بود آدم مورد هم خودش میگفت آقای فلاحیان به من گفت هر چه در رابطه با اطلاعات در سال دو سال آخر به امام نسبت داده شده ما اصلا امام رو نمیدیدیم. ما با احمد آقا با هم تفاهم میکردیم به اسم امام عمل میکردیم. اون به من همچنین من که حالا منشأ اثر نیستم در حاکمیت و اعدام بالاخره خواسته هایی که مردم داشتند و وعده هایی که خود مرحوم امام یا ماها به مردم میدادیم اینا عمل نشده. همه شعار همه بود آزادی استقلال جمهوری اسلامی. آزادی معنیش نیست یعنی مردم بتونن اقلا حرفشون بزنن ما که جرأت نداشتیم حرفشون